سر وقت بیا دنبالم باشه مطمئنی؟ 100%. نباید دیر کنی. باشه حتما. آره. خداحافظ. هی دخترا، یه لحظه مشکل چیه؟ یه دریسیر نگاش کردی و میخوای با خودت ببریش. ببخشید چیه؟ اگه یه پسر مثل خودت بهت نگاه میکرد که تو الان چشش از کاسه در آورده بودی. الان خودت داری هیس بازی در میاری. داری میگی؟ تو کی هستی که با من اینطور حرف میزنی؟ اینجا چی شده؟ رومی چی شده؟ این مزخرفات چیه داری میگی؟ ببین حق نداری با من اینطور حرف بزنی. بیا کنار، آروم باش. چی کار میکنی؟ حواست از کجایی؟ آروم باش دیگه. چیه؟ آروم باش. چرا نگاه میکردن؟ چشمت میزدن چی؟ برای دور کردن چشمشون تو هستی دیگه. ببین من اینجا میکشمشون. ببخشید. از دستت. خب من میرم دیگه. باشه برو. نه اول تو. فقط برو. تو هم برو. ثانیه اون نمیدونه تو کی هستی. باشه من درستش میکنم. لطفا نگران نباش. آروم باش ثانیه، لطفا آروم باش. من باش حرف میزنم. آروم باش. باشه خداحافظ. بعدیشو ببینم. رومی؟ ها؟ تو به ثانیه بی احترامی کردی؟ ثانیه کیه؟ ثانیه دوست منه که تو پارکینگ باش دعوا کردی. اوه پس اون دوست توه. خیلی دختر بی چشم و رویه. تو ساکت شو. ثانیه مشتری خیلی خوبمونه. مشتری فقط باید لباس بخره. حق نداره به شوهر من زل بزنه. پس همسر تو خونه نگهدار که کسی نگاش نکنه. این راه حل نشد، چون اونی که میخواد ببینتش حتی تو خونه هم میاد. نمیدونم خاله با چه فکری تو رو اینجا آورده. حتما کم بوده من اینجا حس کرده، واسه همین. الان نره پیش شکایتمو بکنه. خدا کاش مادر شوهرم ساده نباشه. نشون بده. آره بعدیشو بزن. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.